عرض سلام خدمت همگی دوستان. نشت روغن از کاستمد صرف برق و اورینگ دلبتور برقیه داریم. انگار هم اینجا چسب دادن که انگار چسب مزدا باید نگه داره، نه اورینگ. بعد 1000 زحمت اینو کندم و اینم از اورینگ. طریقه خراب شدن اورینگ همونجوری که دیدید حالت پخت شده و بهترین مارک اورینگ GMD هست که مقاوم در برابر حرارت و جنس خوبی داره. بعد یه تمیزکاری اورینگ رو به این شکل انداختم و این هم از کاسنمد. طریقه جا زدنش دیگه از این بیشتر جا نداشت بره زیر، همین بود. و 3 تا پیچرم همزمان با همدیگه بستم که یه میزان کشیده بشه تو با خیال راحت. خدمت شما عزیزان.